سلام دوست گلم، به کانال خودتون خوش اومدید. امیدوارم که از پارت جدید این رمان زیبا لذت ببرید. صبح با صدای زنگ تلفن بیدار شدم و پس از دقیقه‌ای مادر به من اطلاع داد که با من کار دارند. گوشی را که برداشتم صدای آقای قدسی را شناختم. صبح بخیر گفت و پیشنهاد کرد تا زودتر از شاگردان دیگر در کلاس حاضر شوم تا از وقت بیشتر استفاده کنم. قبول کردم و صبحانه‌ام را با عجله خوردم و عازم شدم. آقای قدسی گفت دیشب فکر کردم و به این نتیجه رسیدم که کار درست این است به جای اینکه شما شب بیداری کنید بهتر از صبح‌ها زودتر بیدار شوید و در هوای خنک صبح درس بخوانید. گفتم در این صورت آرامش شما به هم می‌خورد و شما خسته می‌شوید. خندید و گفت من خسته نمی‌شوم، چون شب‌ها من هم مجبورم پا به پای شما بیدار بنشینم و شب زنده‌داری کنم. پرسیدم نور چراغ اتاق من مزاحم شماست؟ خندید و گفت نه، نور چراغ مزاحم نیست. حضور استاد در اتاق شما مزاحمت ایجاد می کند و به من اجازه خوابیدن نمی دهد. می دانم که مرد خوب و پاک‌نیتی است، اما من به این که او با شما صحبت می کند و مجبورم تنها به نجوای شما دو نفر گوش کنم حسادت می کنم. حالا منظورم را متوجه شدید؟ خواستم لب باز کنم که به جزوه ها اشاره کرد و با گفتن دیگر بس است درس را شروع کرد. هنگامی که شاگردان دیگر آمدند من درس آن روز را به پایان رسانده بودم و تکرار آن موجب شد تا به طور کامل آن را یاد بگیرم. این شیوه را پسندیدم و از آن روز به بعد به همین صورت ادامه دادیم. اواخر مرداد استاد به شمال و سپس به استان خراسان مسافرت کرد و هنگامی که بازگشت خودش را برای رفتن از ایران آماده کرد. مرسده برای اینکه مانع درس خواندن من نشود، اکثر وقتش را با خانواده ادیبی می‌گذراند و با فامیل آنها معاشرت می‌کرد. شبی که استاد فردای آن حرکت می‌کرد، مادر به افتخار او یک مهمانی ترتیب داد و از دوستان و اقوام نزدیک دعوت کرد. آن شب من لباس قلمکارم را پوشیدم و در جمع مهمانها حضور پیدا کردم. استاد با دیده تحسین مرا نگریست و لب به تعریف گشود. گفتم اگر من زیبا شدم به دلیل لباسی است که بر تن کردم. او سخنم را نپذیرفت و با گفتن شما در لباس ساده هم زیبا هستید خشم آقای قدسی را برانگیخت. آقای قدسی از من درخواست آب کرد. از کارش خنده‌ام گرفت زیرا تنگ آب یخ روبرویش بود. فهمیدم که مایل نیست به تمجید استاد گوش کنم. تنگ را برداشتم و برایش آب ریختم. یهدا با گفتن عزیزم چشمت احتیاج به عینک دارد او را از جا بلند کرد تا حداقل از شماتت یهدا دور شود. سر میز شام آقای قدسی از من پرسید استاد چمدانش را بسته؟ گفتم بله، چطور مگه؟ پوزخندی زد و گفت هیچی، میخواستم اگر این کارا نکرده کمکش کنم تا هرچه زودتر آماده شود. خندیدم و گفتم شما خیلی به استاد حسادت میکنید. خشمش را فرو خورد و گفت نه، حسادت نمی کنم. از بس شاهد و ناظر تعریف و تمجید دیگران بودم خسته شدم. گفتم برای اینکه شما هم از قافله عقب نمانید همین کارا بکنید. آن وقت میبینید که خستگیتان برطرف میشود. گفت من زبان چاپلوسی ندارم و نمیتوانم مثل دیگران تملق بگویم. این را باید در این مدت دانسته باشی. گفتم بله میدانم. این را هم فهمیدم که هرگز از زبان شما کلمه محبت آمیزی نخواهم شنید. پوزخندی زد و هیچ نگفت. هنگام خداحافظی با یادآوری صبح زود بیایید مرا از رفتن به فرودگاه منع کرد. صبح همه اعضای خانواده استاد را به فرودگاه رساندند و من با دفترها و جزوه هایم راهی کلاس شدم. صدای پایم را که در کوچه شنید سرش را از پنجره بیرون آورد و با گفتن الان در را باز می کنم مرا از زدن زنگ راحت کرد. وقتی در را باز کرد گفت مطمئن نبودم که می آیید. گفتم چرا؟ لبخندی زد و گفت فکر کردم که شاید بدرقه استاد را به کلاس درس ترجیح بدهید. گفتم من میبایست با شما شرط میبستم. میدانید اگر این کارا کرده بودم برد با من بود. خندید و گفت اشتباه نکنید. اگر برد و باختی باشد تا به حال من بردم و رقبای خودم را از صحنه خارج کردم. آن هم چه رقبایی. نگاهش کردم. او سر به زیر انداخت و گفت اینطور نگاه هم نکنید. بگذارید برای یک بار هم که شده گمان کنم که درست فکر کردم و واقعا در این مبارزه پیروز شدم. و چون سکوتم را دید لبخندی زد و ادامه داد متشکرم دختر خانم. حالا با آرامش خیال به درسمان میپردازیم.
با شروع شهریور ماه من ساعتی استراحت نداشتم. کتاب‌ها و جزوه‌ها بود که مرور می‌کردم و کنار می‌گذاشتم. آقای قدسی اسم مرا در لیست امتحان دهندگان قرار داده بود و خودش با جدیت کار مرا دنبال می‌کرد. من هر روز مجبور بودم که در جلسه امتحان حاضر شوم و با هر گروه از تجدیدی‌ها امتحان بدهم. جلسه آخر که امتحان به پایان رسید، آقای قدسی جلودر حوزه امتحانات ایستاده بود و انتظارم را می‌کشید. گام‌هایم سست و دیدگانم پرخواب بود. او مرا تا خانه همراهی کرد و گفت خسته نباشی، امشب می‌توانی راحت بخوابی. خمیازم را فرو خوردم و گفتم فکر نمی‌کنم، چون فردا صبح مسافرها راهی می‌شوند. گفت حق با شماست، اما اگر بتوانید نروید و توی خانه استراحت کنید بهتر است. کلام او همچون نجوا به گوشم رسید و من بی اختیار دیده بر هم گذاشته به خواب رفتم. با صدا و تکان آقای قدسی تقریباً بیدار شدم. گفت متاسفم که بیدارت کردم. به خانه رسیدیم و باید پیاده شویم. او مرا به دست مادر سپرد و من فقط توانستم خودم را به کاناپه برسانم و به خواب روم. از صدای همهمه بیدار شدم و مسافران را آماده حرکت دیدم. با عجله بلند شدم و پرسیدم پروازتان تغییر کرده؟ مگر قرار نبود صبح حرکت کنید؟ مرسدس صورتم را بوسید و گفت خواهر عزیزم، الان فردا صبح است و تو از دیروز تا حالا خواب بودی. نگاهی به ساعت دیواری انداختم و گفته او را باور کردم. گفتم صبر کنید تا من هم حاضر شوم. اما فریدون مرا به کاناپه بازگرداند و گفت نه، تو نباید بیایی. لازم است که باز هم استراحت کنی. ما همینجا خداحافظی می‌کنیم. اما فراموش نکن به محض اینکه نتیجه‌ات را گرفتی به ما زنگ بزن. صورتش را بوسیدم و به او اطمینان دادم. مرسده در حالی که در آغوشم می‌گرفت گفت به خاطر همه چیز از تو ممنونم. من و سامان سعادتمان را به تو مدیونیم. من هم مرسده را در آغوش فشردم و گفتم نه، شما سعادتتان را به خدا مدیونید، نه من. اگر خواست او نبود شما به هم نمی‌رسیدید. قول و قرارهای گذشته تکرار شد و من آنها را تا در حیات بدرقه کردم. سامان دستم را به گرمی فشرد و برایم آرزوی سعادت کرد. هنگامی که اتومبیل‌های مسافران از مقابل چشمانم دور شدند، خودم را تنها یافتم و از جدایی آنها به شدت و با صدای بلند گریستم. سرم به شدت درد می‌کرد. هنوز هم احساس خستگی می‌کردم. برای اعلام نتایج روز شماری کردم و زمانی که نتایج اعلام شد جرأت رفتن به مدرسه و گرفتن نتیجه را نداشتم. اضطراب و نگرانی بر وجودم چنگ انداخته بود و بیم آن را داشتم که موفق نشده باشم. تصمیم گرفتم دیرتر از ساعت معمول حرکت کنم تا اگر موفق نشده باشم از نگاه دیگران شرمسار نشوم. مادر هم نگران بود. سعی می‌کرد نگرانیش را از من پوشیده دارد. اما او برعکس عجله داشت تا زودتر به مدرسه بروم و از نتیجه باخبر شوم. وقتی عازم رفتن شدم، مادر دلداریم داد و گفت اگر موفق نشده بودی نباید به خودت غصه را بدهی. تو تمام سعی و کوششت را کردی. فرصت کافی نداشتی. فکر کن که این 3 ماه را به کلاس تقویتی رفته بودی. به جایش برای سال تحصیلی آمادگی بهتری پیدا کردی. با دلگرمی از گفته‌های مادر به راه افتادم. مدرسه نسبتاً خلوت بود و معدود شاگردانی برای گرفتن نتیجه آمده بودند. اسامی قبول شدگان پشت پنجره نصب شده بود. به اسامی نگاه کردم. اسم خودم را ندیدم. گمان کردم چشمم خطا کرده است. مجدداً نگاه کردم. اشتباهی در کار نبود. گریه‌ام گرفت و همانجا از اندوه سر بر دیوار گذاشتم. اشک‌هایم بی‌محابا روی صورتم جاری شد. با صدای آقای قدسی که نامم را صدا زد اشک‌ها را پاک کردم، اما از خجالت به صورتش نگاه نکردم. پرسید چرا گریه می‌کنی؟ گفتم متاسفم. من نگذاشت ادامه دهم و در حالی که می‌خندید گفت از چه چیز متاسفی؟ از اینکه قبول شدی و من اولین کسی هستم که به تو تبریک می‌گویم. از شوق زبانم بند آمد. با انگشت به لیست اشاره کردم. منظورم را فهمید و گفت بله، نام تو در لیست نیست، چون همین الان به ما اطلاع داده شد و فرصت پیدا نکردیم اسمت را وارد لیست کنیم. اشک‌هایت را پاک کن و با من به دفتر بیا. خانم مدیر می‌خواهد به تو تبریک بگوید. از خوشحالی بار دیگر گریه کردم. آقای قدسی دست روی شانه‌ام گذاشت و گفت برو صورتت را بشور بعد بیا دفتر. تو نتیجه زحمت‌هایت را تا چند دقیقه دیگر می‌بینی. آب خنک آرامشم را به من بازگرداند.
هنگامی که وارد دفتر شدم، خانم مدیر در آغوشم کشید و قبولیم را تبریک گفت. نیز نمراتم بسیار خوب بود. گمان نمی‌کردم با این نمرات قبول شده باشم. خانم مدیر از بابا خواست برایمان چای بیاورد و ضمن صرف چای گفت امیدوارم روزی تو را در مقام دبیری در همین دبیرستان ببینم و بتوانم از وجودت در کار آموزش استفاده کنم. نگاهی از حق شناسی به آنها کردم و گفتم من موفقیتم را مدیون شما و سایر دبیرانم هستم و امیدوارم لیاقت آن را پیدا کنم که به این کار بپردازم. زمان خداحافظی باز هم همدیگر را بوسیدیم و آنها برایم آرزوی موفقیت کردند. آقای قدسی مرا همراهی کرد و با کشیدن نفسی بلند گفت آخیش راحت شدم. تو امروز خستگیم را برطرف کردی. من بیش از هر زمان دیگر احساس خوشحالی و سعادت می کنم. گفتم بله، جدا شما راحت شدید چون دیگر مجبور نیستید سرانگاری های مرا ندیده بگیرید و با وجدانتان جنگ کنید. خندید و گفت اما دلم برایت تنگ می شود و جایت در جلوی بوفه خالی می ماند. گفتم مسلماً هستند کسانی که جای مرا بگیرند. من از همین الان می توانم مجسم کنم که مریم و ورده کنار بوفه ایستادند و پیراشکی می خورند. کمی از راه را با هم طی کرده بودیم. ناگهان ایستاد و گفت تو مرا کجا می کشانی دختر؟ اتومبیل را توی مدرسه گذاشتم و پای پیاده دنبال تو حرکت می کنم. چند دقیقه صبر کن، الان برمیگردم. آقای قدسی راه رفته را دوباره بازگشت و من آرام آرام حرکت کردم. دلم می‌خواست هرچه زودتر به خانه می‌رسیدم و این خبر را به مادر می‌دادم. از پیچ خیابان گذشته بودم که اتومبیل آقای قدسی نگه داشت و سوار شدم. گفت به قدری خوشحالی که نتوانستی چند دقیقه صبر کنی. گفتم فکر نمی‌کردم موفق شوم. گمان می‌کنم که خواب هستم و اینها را در خواب می‌بینم. نگاهم کرد و گفت اما این خواب نیست و تو حاصل زحماتت را گرفتی. 3 ماه تلاش بی‌وقفه و چشم‌پوشی از خواب و استراحت باید چنین نتیجه‌ای هم داشته باشد. فراموش نکن که هر کسی مزد زحمتش را می‌گیرد. گفتم اگر زحمت شما و استاد نبود من هرگز موفق نمی‌شدم. امیدوارم روزی بتوانم زحمات شما را جبران کنم. خندید و گفت جبران کردی. تو با این موفقیتت تمام خستگیم را از بین بردی و من احساس می‌کنم که تابستانی پربار را پشت سر گذاشتم. قبولی هر شاگردی برای دبیرش بهترین پاداش است و من خوشحالم که زحماتم بدون پاداش نماند. او مقابل یک کافه قنادی نگه داشت و پیاده شد. وقتی بازگشت جعبه‌ای شیرینی به دستم داد و گفت این را ببر خانه و به مادر از طرف من هم تبریک بگو. گفتم شما مرا شرمنده می‌کنید. می‌دانم که باید برای شما و برای قدردانی از شما هدیه‌ای بخرم. گفت من به هدیه احتیاج ندارم و از تعارف هم خوشم نمی‌آید. یک روز به تو گفتم که باید هدفت را دنبال کنی تا به نتیجه برسی. امروز به قسمتی از آن دست پیدا کردی. فراموش نکن که راه هنوز به پایان نرسیده و تو باز هم باید به تلاشت ادامه بدهی. 10 روز دیگر به باز شدن مدارس مانده. این 10 روز را کاملا استراحت کن. اما از روز اول مهر تو هم باید مثل دیگران به درس خواندن ادامه بدهی و خودت را برای ورود به دانشگاه آماده کنی. من سعی می‌کنم در هر فرصتی کمکت کنم، اما باید برای ورود به دانشگاه از وجود افراد با تجربه استفاده کنی و از کتاب‌هایی که در اختیارت می‌گذارند حداکثر استفاده را ببری. فکر نکن که چون دیگر من دبیرت نیستم و تو هم شاگرد من نیستی از دست من فرار کرده‌ای. نه، برعکس من بیش از هر زمان دیگر تو را کنترل می‌کنم و باید به من جواب پس بدهی. متوجه شدی؟ لحن قاطع و محکم او باعث شد تا خودم را در فضای مدرسه و کلاس احساس کنم و از او اطاعت کنم. وقتی مرا رساند گفت شب برای گفتن تبریک به پدر و مادرت میایم، اما فراموش نکن که به برادرت تلفن کنی و استاد را هم از موفقیتت باخبر کنی. باز هم تشکر کردم و او با گفتن موفق باشی اتومبیلش را به طرف خانه‌شان راند. مسافت حیاط تا اتاق را با جعبه‌ای که به دست داشتم دویدم و مادر را در آشپزخانه غافلگیر کردم. او با دیدن چهره شاد من همه چیز را دریافت. در آغوشم کشید و صورت و سرم را غرق در بوسه ساخت و با گفتن خدایا شکرت مرا روی صندلی نشاند و جزئیات را پرسید. همه چیز را برایش تعریف کردم. گفته‌های آقای قدسی را نیز نقل کردم. او سخنان آقای قدسی را تایید کرد و به جای من با فریدون تماس گرفت و خبر قبولیم را به آنها داد. فریدون و مرسده با من صحبت کردند و تبریک گفتند.
فریدون گفت حالا فرصت کافی داری تا خودت را برای آمدن آماده کنی. خندیدم و گفتم اما من خیال آمدن ندارم. میخواهم خودم را در اینجا محک بزنم. سعی میکنم موفق شوم. او هم خندید و گفت بهترین کار را میکنی. اما اگر خدای نکرده موفق نشدی، مرسده اینجا منتظرت هست. شب چشم به راه خانواده آقای قدسی بودیم. پدر میخواست به مناسبت قبولیم مهمانی کوچکی بدهد و آنها را برای شام نگه دارد. تا نزدیک ساعت 8 صبر کردیم، نیامدند. پدر پیشنهاد کرد این جشن را در خانه آنها برگزار کنیم. وقتی من و مادر موافقت کردیم و بدون خبر راهی خانه آنها شدیم، ورودمان باعث حیرت آنها شد. شادمان هم شدند، اما معلوم بود که پیش از آن جو ناآرامی در آنجا حکم فرما بوده است. رنگ همگی پریده بود و دستهای شکوه خانم آشکارا می‌لرزید. پدر زودتر از من و مادر متوجه این وضعیت شد و با گفتن میبخشید ما بی موقع مزاحم شدیم پوزش خواست. اما آقای قدسی بزرگ دست پدر را گرفت و کنار خود نشاند و گفت این چه حرفی است؟ برعکس خیلی هم به موقع آمدید و جان مرا آسوده کردید. شکوه خانم هم کنار مادر نشست و آرام با او به صحبت پرداخت. کاوه به آشپزخانه رفت و برایمان چای آورد. وقتی تعارفمان کرد هنوز صورتش حکایت از خشم می‌کرد، اما سعی می‌کرد به زور لبخند بزند و خشم خود را در پشت آن پنهان کند. صحبت‌های آنها آرام و به صورت نجوا انجام می‌گرفت، اما به تدریج گفتگو همگانی شد و متوجه شدیم که بحث و مشاجره آنها بر سر ازدواج آقای قدسی با یحیی. شکوه خانم ضمن اعلام عدم رضایتش از این ازدواج گفت با این که من به این وصلت راضی نیستم، اما میگویم که اگر کاوه قصد ازدواج با یحیی را نداشت، میبایست همان روز که او این خبر را داد میگفت که خیال ازدواج ندارد و یحیی را امیدوار نمیکرد. حالا که چند ماه گذشته و زنمویش برای قرار و مدار میآید، به ما میگوید که خیال ازدواج ندارد و ما را بر سر دوراهی قرار میدهد. پدر به آقای قدسی نگاه کرد. آقای قدسی از نگاه پدر پی برد که او چه میخواهد بپرسد. او به صورت پدر نگاه کرد و گفت روزی که یحیی از زبان من مسئله نامزدی را بیان کرد حال عادی نداشت. شما هیچ کدامتان آن شب دقت نکردید. وقتی او از جشن تولد آمد دهانش بوی الکل میداد. من آن شب نمیخواستم آبرویش را در میان مهمانها ببرم و سکوت کردم. اما وقتی اثرات الکل از سرش دور شد به او گفتم که من خیال ازدواج ندارم و فکر میکردم متقاعد شده. حالا میبینم که هنوز این مسئله لاینحل باقی مانده. اگر از خود او بپرسید به شما خواهد گفت که من پیشنهاد او را رد کردم. حرفی را که به شما گفتم به عمو هم خواهم زد. ازدواج من و یحیی اشتباه محض است و من هرگز مرتکب چنین اشتباهی نمیشوم. آقای قدسی بزرگ با خشم دیدگانش را به کاوه دوخت و گفت اما خودت میدانی که تمام فامیل شما را نامزده هم میدانند. من چطور میتوانم به آنها بگویم که اشتباه شده و ازدواجی در میان نیست؟ نه، این کار از عهده من خارج است. پدر دخالت کرد و گفت شاید آقای کاوه بتواند برادرتان را متقاعد کند و مسئله به خوشی حل شود. اینقدر خودتان را ناراحت نکنید. کلام پدر سکوتی را بر فضا حاکم کرد و دیگر پیرامون این مسئله صحبتی نشد. جشن من به سردی برگزار شد. هنگامی که به بستر می رفتم شور و نشاط گذشته را نداشتم. مه ماه فرا رسید و من برخلاف آنچه پیش بینی کرده بودم که می توانم استراحت کنم 10 روز پر از اضطراب و نگرانی را پشت سر گذاشتم. نگران آن بودم که آیا آقای قدسی می تواند عمویش را متقاعد کند یا نه. مادر کم و بیش مرا در جریان وقایعی که در خانه آقای قدسی می گذشت قرار می داد. ماجرای آنها باعث شده بود تا اقوامشان خود را وارد این ماجرا کنند و هر کدام نظری ارائه دهند. اسم یحیی به نام دختری نامزد شده در فامیل پیچیده بود و همه از اینکه می‌دیدند آقای قدسی این نامزدی را رد می‌کند بر او خشم گرفته و به حال یحیی دل می‌سوزاندند. کتایون که از مخالفان سرسخت این ازدواج بود کم کم تحت تاثیر دیگران قرار گرفت و متقاعد شد که باید کاوه به این وصلت تن در دهد و باید یحیی را به عنوان عروس خانواده پذیرفت. از دید همه کاوه مقصر جلوه نمود و همه با هم عقیده بودند که اگر کاوه به این نامزدی راضی نبود نباید می‌گذاشت که اسمشان به عنوان نامزد در میان فامیل و دوستان مطرح شود. مادر میگفت که یحیی گفته اگر این ازدواج صورت نگیرد او خودش را خواهد کشت.
و عمویش به او اطمینان داده که به هر طریق ممکن کاوه را به این کار وادار خواهد ساخت. در جلسه آخر شور فامیلی کاوه تن به قضا داد و موافقت خود را اعلام کرد. ظرف شیرینی که به خانه ما آورده شد و اشک شوقی که در دیده شکوه خانم دیدم گویای موافقت کاوه بود. به ظاهر خندیدم و تبریک گفتم، اما درونم می‌گریست. بدون آنکه بدانم چه می‌کنم به اتاقم پناه بردم و مقابل پنجره ایستادم. او حضور مرا احساس کرد و کنار پنجره آمد. با صدایی آمیخته به بغض گفتم مبارک است. چند بار سر تکان داد و با اشاره دست مرا به سکوت دعوت کرد. گفت چاره‌ای نداشتیم. من مبارزه را باختم. متاسفم. اما این را بدان که من تا آخرین لحظه عمرم روی سعادت را نخواهم دید. تاب نیاوردم تا او بقیه سخنش را تمام کند. در حالی که می‌گریستم پنجره را بستم و کرکره را کشیدم. روز 10 مهر ماه سیاه‌ترین روز در تاریخ زندگیم بود. او در آن شب با یحیی ازدواج کرد و من برای فرار به خانه خاله‌ام رفتم. خاله کوشید تا دلداریم بدهد، اما اندوه من با نصیحت‌های او تمام نمی‌شد. آن شب من و خاله تا پاسی از شب در خیابان قدم زدیم و او از قسمت و تقدیر برایم گفت. او کاوه را به بی‌صفتی متهم کرد و گفت که او لیاقت و شایستگی این را ندارد تا برای از دست دادنش خودم را ناراحت کنم. حرفهایش شرر به جانم می‌زد. نمی‌توانستم بپذیرم که او را به بی‌لیاقتی متهم کنند. چند روز در خانه آنها مهمان بودم. وقتی به خانه بازگشتم همه چیز سکون و قرار گرفته بود. راز درونم از پرده بیرون افتاده بود و مادر و پدر به حالم دلسوزی می‌کردند. هر روز می‌دیدم که اتاق او دستخوش دگرگونی می‌شود. مادر برایم گفته بود که کامران به پایین نقل مکان کرده و اتاق کتی و کامران هم در اختیار یحیی گذاشته شده. پرده‌های نو آویخته شد. گلدان قدیمی هم از پشت پنجره برداشته شد. بعد از آخرین ملاقات دیگر من پنجره‌ام را نگشوده بودم. تمام خاطرات و علایق گذشته باید در پشت پنجره مدفون می‌شد. سوز پاییز امید باروری را در من نابود کرد و همراه با ریزش برگ‌ها به دست خاک سپرد. تکیده و در خود فرو رفته روزها را می‌گذراندم. حتی حضور ورده و احد را نمی‌توانستم تحمل کنم و از دیدار آنها می‌گریختم. یک شب پدر همه آنها را به خانه دعوت کرد تا شاید احد کوچک بتواند شادیم را به من بازگرداند. آقای طاهریان اندوه و غمم را در چهره‌ام خواند و با حرکاتش نشان داد که دردم را می‌فهمد و خود را در اندوه هم شریک می‌داند. سکوت زبانی او به من آموخت که سکوت کنم و غمم را در خلوت دل پنهان سازم. دیدارهای گاه و بیگاهش همچون مسکنی آرامم می‌کرد. محجوب و آرام سخن می‌گفت. گویی هر کلامش تلنگری بود بر شیشه احساسم و او نمی‌خواست آن را خرد کند. او به احساسم واقف بود و به خوبی می‌دانست چگونه مرا تحت تأثیر کلام خود قرار دهد. به نمایشگاهش می‌رفتم و او می‌دانست که نباید سخن بگوید. هر دو می‌ایستادیم و در خاموشی به تابلوها نگاه می‌کردیم. تابلوی ابدیت هنوز به فروش نرفته بود و این تابلو مرا به عالم دیگری می‌برد. چنان محو و مجذوب این تابلو می‌ماندم که خویشتن خویش را فراموش می‌کردم. هر بار که به دیدن تابلو می‌رفتم آرامش می‌یافتم. به دیدن تابلو عادت کرده بودم، همچون زائری به زیارت می‌رفتم. او هم به این کار عادت کرده بود و اگر نمی‌رفتم نگران می‌شد. دیگر آقای قدسی را نمی‌دیدم. پنجره او هم مثل پنجره من تنها مانده بود و هیچ دستی آن را نمی‌گشود. نامه‌های مرسده و فریدون مملو از درخواست بود. از من می‌خواستند که جدیت گذشته را از سر بگیرم. آقای طاهریان این بار مشوقم شد و مرا با زندگی پیوند داد. برایم جزوه می‌آورد و از یکی از دوستانش خواهش کرده بود تا مرا در این راه کمک کند. آقای طاهریان مسئولیت رساندنم را به عهده گرفته بود و پدر و مادر از این که می‌دیدند من در کنار آنها آرامش دارم از رفت و آمدم ممانعت نمی‌کردند و گاهی خودشان نیز مرا همراهی می‌کردند. خانواده‌ام عادت کرده بودند به این که احد مرا مادر صدا بزند. خودم نیز از این کلام شاد می‌شدم. یک شب وقتی آقای طاهریان مرا به خانه می‌رساند گفتم دلم می‌خواهد پس از کنکور به سفر بروم و از این شهر دور شوم. پرسید می‌روید هندوستان؟ گفتم نه. بعد با خنده اضافه کردم به جایی سفر خواهم کرد که تابلو می‌رود. او هم خندید و گفت حتی اگر به خانه من بیاید؟ گفتم بله، حتی اگر به خانه شما بیاید من مسافر خانه شما خواهم شد. گفت پس من تابلو را به خانه میبرم، ببینم شما این کار را میکنید.
گفتم اگر بکنید پشیمان میشوید، چون مجبور میشوید هر روز وجود مرا در خانه‌تان تحمل کنید. لبخندی بر لب آورد و گفت حضور شما در خانه ما شکوفایی زندگی است، اگرچه برای دیدن تابلوی ابدیت باشد. من و بچه‌ها احساس می‌کنیم که زندگی به رویمان لبخند می‌زند و خود را سعادتمند احساس می‌کنیم. نگاهش کردم و برای اولین بار سوز عشقی را در نگاهش خواندم. گفتم ای کاش چنین بود و وجودم می‌توانست این احساس را به بچه‌ها بدهد، اما سخنم را قطع کرد و گفت اما نگویید، من و شما حرف یکدیگر را درک می‌کنیم. اگر امایی باشد من باید بگویم نه شما. من به شما علاقه‌مندم، اما می‌دانم که حق ندارم این علاقه را بیان کنم، چون اختلاف سنی زیادی میان من و شماست و من صاحب 2 فرزند هستم و قبلا هم طعم و مزه خوشبختی را چشیدم. در صورتی که شما گفتم برای من خوشبختی وجود ندارد. من در خانه قلبم را برای همیشه قفل کردم. اگر هم روزی ازدواج کنم به خاطر عشق نخواهد بود. من حاضرم همسر شما شوم، چون میدانم که احساسم را درک می‌کنید و از من توقع نخواهید داشت تا قلب و احساسم را به شما تسلیم کنم. من فرزندان شما را دوست دارم و میدانم که میتوانم زندگی آسوده‌ای را برایتان به وجود بیاورم. آرام نجوا کرد همین مقدار هم برایم کافی است و از شما هرگز نخواهم خواست تا مرا از صمیم قلب دوست بدارید. گفتم پس به خواستگاریم بیایید و مطمئن باشید که جواب رد نخواهید شنید، ولی باید بگذارید تا به تحصیلاتم ادامه بدهم. قبول کرد و گفت که خودش نیز در این راه یاریم خواهد کرد. همان شب موضوع را با مادر در میان گذاشتم و در میان بهت او اضافه کردم که من میخواهم وجودم را وقف سعادت 2 موجود کوچک کنم و به عنوان مادر آنها را سرپرستی کنم. مادر نتوانست خود را کنترل کند، سست شد. روی صندلی نشست و پرسید میدانی که چه میکنی؟ تو فقط 17 سال داری و او در مرز 40 سالگی است. او میتواند به جای پدر تو باشد. گفتم بله میدانم که چه میکنم. من دیگر به عشق اعتقادی ندارم و مردان جوان را برای زندگی مناسب نمیدانم. من میخواهم با ازدواجم آرامش پیدا کنم و بتوانم کانونی گرم برای فرزندان او به وجود بیاورم. شما کودکان او را دیده و میشناسید. میدانید که آنها فرزندانی خوب و با محبت هستند و من با آنها دچار مشکل نمیشوم. میدانم که با این ازدواج هم من خوشبخت میشوم و هم آنها. مادر پرسید این آخرین تصمیم توست؟ و چون من جواب آری دادم سکوت کرد و هیچ نگفت. مجبور شدم برای پدر نیز یک بار دیگر گفته هایم را تکرار کنم و هر دوی آنها وقتی قاطعیت مرا دیدند قبول کردند و من بی هیچ تشریفاتی به همسری آقای طاهریان درآمدم. آنقدر ساده بر سر سفره عقد نشستم و ازدواج کردم که هنوز پس از گذشت سالها وقتی به عکس‌هایم نگاه می‌کنم هیچ شباهتی میان خودم و یک عروس نمی‌بینم. من زندگی زناشویی خود را آغاز کردم و با کمک همسرم موفق شدم در کنکور قبول شوم. بیبی مرا از جان و دل دوست می‌داشت و تا زمانی که در قید حیات بود برای رفاه و آسایش ما می‌کوشید. ما جمع خوشبختی بودیم و از بودن در کنار یکدیگر لذت می‌بردیم. وقتی من خسته از دانشکده باز می‌گشتم، احد به سویم می‌دوید و دست‌های کوچکش را بر گردنم می‌آویخت و صورتم را می‌بوسید. بوسه او خستگی وجودم را زائل می‌کرد و به من قوت می‌بخشید تا به یاری بیبی بروم و وسایل غذای فرزندانم را مهیا کنم. من زن جوانی بودم که دخترم بیش از 5 سال با من اختلاف نداشت، اما کلمه مادری که آنها بر زبان می‌آوردند تا قله رفیع مادری مرا بالا می‌برد و فراموش می‌کردم که آنها از آن خودم نیستند و من مادر واقعی آنها نمی‌باشم. تابلوی روی دیوار که احد و برده را در حال بوسیدن گونه‌هایم نشان می‌داد مرا بیشتر به آنها علاقه‌مند می‌ساخت. احد را وقتی به سن مدرسه رسید به دبستان بردم و در مقابل چشمان حیرت زده اطرافیان از دوریش گریان شدم. احد مرا مجذوب می‌کند و امید دیدار او مرا به خانه می‌کشاند. مادر عادت کرد که بپرسد بچه‌هایت چطور هستند و من شاد از سؤال او بگویم خوب هستند و با جدیت درس می‌خوانند. تا پیش از فارغ التحصیلی شبها در خانه ما منظره‌ای تماشایی بود. من و برده و احد هر 3 نفر به درس خواندن می‌نشستیم و من ضمن مرور درس‌های خودم به برده و احد کمک می‌کردم. زمانی که موفق به اخذ لیسانس شدم، احد و برده برایم هدیه خریدند که هنوز آنها را حفظ کردم. از آقای قدسی و زندگی او هم بیخبر نبودم. می‌دانستم که صاحب دختری زیبا شده است و نامش را فانی گذاشته
شاید به این وسیله خاطره اولین عشقش را زنده نگه داشته است. من کار تدریس را در دبیرستان دیگری شروع کردم و از رفتن به دبیرستان قدیمم سرباز زدم. می‌ترسیدم دیدار دوباره آتش زیر خاکستر مانده عشقمان را شعله‌ور سازد و این تنها چیزی بود که طالب آن نبودم. من به همسرم محبت داشتم و او در تمام سالهایی که درس می‌خواندم در همه زمینه‌ها یار و یاورم بود. او مرا از جان و دل دوست داشت و من در کنارش ابدیت را فراموش کردم. شبها وقتی بچه‌ها به خواب می‌رفتند ما برای خود عالم دیگری به وجود می‌آوردیم و تا پاسی از شب در دنیای خود به سیر و سفر می‌پرداختیم. او مرا بانوی کوچک می‌نامید و زمانی هم به زبان عربی می‌گفت حبیبتی، یعنی عشق من. می‌دانستم که صادقانه دوستم دارد و من برای عشق او ارزش قائل بودم. یک شب وقتی برای خود بزمی آراسته بودیم و با 2 فنجان قهوه و دیوان حافظ به سیر در غزل پرداخته بودیم، کنارم نشست و پرسید بانوی کوچک من، میدانی که وجود تو باعث شده تا ما خود را خوشبخت‌ترین انسان‌های کره زمین بدانیم، اما یقین ندارم که تو هم خوشبخت شده باشی. گفتم چرا چنین فکری می‌کنی؟ از کنارم بلند شد و گفت چون تا به حال از تو نشنیدم که از من کودکی بخواهی. من می‌دانم که ورده و احد را مثل جانت دوست داری، اما نگرانی من از این است که نکند من نتوانسته باشم تو را خوشبخت کنم و تو از این که از من صاحب فرزندی شوی بیم داری. نگاهش کردم و گفتم این حقیقت ندارد. من در کنار تو و بچه‌ها خودم را کاملا سعادتمند می‌دانم و اگر فرزندی نخواستم به دلیل این است که کمبودی احساس نمی‌کنم. دستم را در دستش گرفت و گفت اگر اینطور است اجازه بده تا من این کمبود سعادتم را کامل کنم و یقین کنم که در زندگیم هیچ چیز کم ندارم. لبخندی که بر لب آوردم باعث شد تا او اشک شوق به دیده آورد و من از او صاحب فرزندی به نام امید شدم. پسرم کودکی رنجور اما زیبا بود و رنگ چشمانش شبیه چشمان خودم بود. همسرم طفل کوچک و رنجورش را مثل بت می‌پرستید و مرا گاهی عصبانی می‌کرد. می‌دیدم که او در هر فرصتی برای دیدار امید به خانه می‌شتابد تا مطمئن شود کودکش سالم و سرحال است. بعد از فوت بیبی من بار سنگینی بر دوش داشتم. سرپرستی 3 کودک که آخرین آنها طفلی رنجور و مریض احوال بود مرا کاملا خسته کرده بود. غالبا در سر کلاس با شاگردانم تند برخورد می‌کردم و خودم از این رفتار ناراحت بودم. مادر گاهی به یاریم می‌آمد، اما با وجود نوه‌های دیگر نمی‌توانست آنطور که باید کمکم کند. غالبا امید را با خود به دبیرستان می‌بردم، اما چون او ضعیف بود هر گونه تغییر مکان بر بیماریش می‌افزود. ناچار شدم برای او پرستاری استخدام کنم. ورده به محض اینکه دیپلم گرفت به خانه بخت رفت و احد پا به دبیرستان گذاشت. احد مرا در نگهداری امید کمک می‌کرد و مثل برادری دلسوز با او رفتار می‌کرد. امیدم کودکی شیرین زبان شد. گاهی دلم به حالش می‌سوخت و برایش اشک می‌ریختم. کودک بینوای من از ناراحتی قلبی رنج می‌برد و من و پدرش نمی‌توانستیم برای او کار مهمی انجام دهیم. پسرم نزد هر دکتری پرونده‌ای داشت و از بس به او دارو خورانده و تزریق شده بود چشمان تیله‌ای رنگش درخشش خود را از دست داده بودند. او در سن 5 سالگی و در اوج شیرین زبانی شبی در آغوش پدرش به خواب رفت و هرگز دیده باز نکرد. با از دست رفتن امید نیمی از وجودم نیز نابود شد، اما برای اینکه همسرم را هم از دست ندهم مجبور شدم غم و اندوهم را در درون بریزم و به روی خود نیاورم. با از دست رفتن امید همسرم موجودی گوشه‌گیر و منزوی شد. او تابلوی نقاشی شده امید را در کنار تابلوی ابدیت آویخته بود و غالباً محو تماشای آن میشد. 1 سال پر از درد و اندوه را پشت سر گذاشتیم و در تمام این مدت او حتی برای 1 بار هم لبخند بر لب نیاورده بود. در ماه دوم زمستان در یک شب سرد برفی احد مرا به اتاقش فراخواند و گفت مادر شما هم متوجه شدید که امشب رنگ صورت پدر پریده. گمان می‌کنم که بیمار است اما به روی خودش نمی‌آورد. هشدار احد مرا واداشت تا به صورت طائر دقیق شوم و حقیقت گفته او را دریابم. هنگامی که کنارش نشستم او چنان غرق در تابلوی ابدیت بود که وجود مرا حس نکرد. دستش را در دستانم گرفتم. از سرمای دستش مشمئز شدم. نگاه سرد و بی‌فروغش را به صورتم دوخت و گفت حبیبتی زمان جدایی فرا رسیده. سعی کردم لبخند بزنم و او را از این فکر خارج کنم.
اما او فشاری به دستم وارد آورد و گفت به تابلو نگاه کن. در برج نیمه باز است و من باید داخل شوم. امید چشم راه من است و من نمیتوانم بیشتر از این او را تنها بگذارم. گفتم اما من و بچه‌های دیگرمان به تو امید داریم. اگر ما را تنها بگذاری ما نابود میشویم. پس از 1 سال لبخندی کمرنگ بر لب آورد و گفت نه بانوی کوچکم، شما نابود نمیشوید. شما عمری طولانی خواهید کرد. میخواهم پیش از رفتنم بگویم که برای همه چیز از تو ممنونم. من انسان خوشبختی بودم و در کنار تو طعم و مزه خوشبختی را چشیدم. تو نهایت فداکاری را در حق من و فرزندانم کردی و هرگز حتی برای 1 بار وعده و عهد از تو حرف درشتی نشنیدند. آنها مثل من دوستت دارند. تو راستی جای مادرشان را پر کردی. اما حالا میخواهم از تو درخواستی بکنم و دلم میخواهد آن را قبول کنی. این که اگر سرنوشت بار دیگر آقای قدسی را سر راهت قرار داد با او ازدواج کن و بدان که من و امید برای سعادتتان دعا میکنیم. اشک روی گونه هایم میغلطید و فرو میافتاد. طاهر دستم را به گونه اش فشرد و گفت پس از من محبتت را مثل گذشته از فرزندانم دریغ نکن. تاب نیاوردم و خودم را به آغوشش انداختم و با صدای بلند گریستم و او همچنان که چشم بر تابلوی ابدیت دوخته بود به خواب رفت و هرگز بیدار نشد. همراهان عزیز، امیدوارم که از این رمان زیبا و جذاب لذت برده باشید و منتظر رمان‌ها و داستان‌های زیبای بعدی من باشید. برای دلگرمی و حمایت از من لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه.